بسم الله الرحمن الرحیم. نصف خصوصی ستاره‌های فروزان هر ساله در پاکی و گرامی داشت از هفته محیط زیست سهیم بودند و امسال هم مثل هر سال در پاکی و گرامی داشته آن گذاشت که با کمک شاگردان و همکاری همدیگر توانستند درخششی در وجود مکتب به وجود آورده تا که قدم کوچکی باشد برای پاکسازی تمام کشور. این هفته را اختصاص دادیم برای پاکسازی و پاکی مکتب که از آب دادن گلها شروع کردیم و الا پاک نمودن محیط بیرون و داخل مکتب. امروز من هدایت الله حسینی معلومات را درباره محیط زیست تهیه کردم که میخواهم به سهم شما دوستان به خوانش گیرم. محیط زیست از همان جا که از نام آن مشخص است همه چیزهایی را که در دور و بر ما انسان ها وجود دارد به نام محیط زیست یاد می شود. محیط زیست به دو بخش عمده و اساسی تقسیم شده است: اجزای زنده و غیر زنده. اجزای زنده شامل گیاهان، نباتات و میکروب ها و اجزای تشکیل دهنده غیر زنده شامل آب، هوا و خاک می باشد. هر انسان باید برای زندگی یا زنده ماندن باید از همه اجزای تشکیل دهنده محیط زیست استفاده نماید، چه هوایی که ما از آن تنفس میکنیم و یا چه آبی که از آن می نوشیم و یا چه نباتی که از آن تغذیه میکنیم. 5 جون هر سال روزی است که از سوی سازمان ملل متحد برای افزایش آگاهی مردم برای نگهداری محیط زیست و تحریک سیاستمداران با گرفتن تصمیماتی برای رویارویی با تخریب محیط زیست و گونه‌های زیستی جانوری به عنوان روز محیط زیست انتخاب شده است. هدف از UNEP از برگزاری چنین مراسمی عبارت از یک بخشیدن چهره انسانی به مسائل زیست محیطی، 2 توانمندسازی مردم برای تبدیل شدن و فعالان در زمینه توسط پایداری و متوازن، 3 ارتقای بیش از امری که جوامع را در تغییر و در خصوص مسئله محیط زیست نقش محوری و اساسی ایفا می نماید. 4 ترویج مشارکت با هدف اطمینان از برخورداری همه ملت ها از آینده امن تو و سعادتمندانه تو. تشکر از توجه. بسم الله الرحمن الرحیم. محافظت از محیط زیست. محافظت از محیط زیست وظیفه اخلاقی و قانونی ما است. همه افراد باید در حفظ محیط زیست کوشا باشند. برای محافظت از محیط زیست میتوان اقدامات زیر انجام داد: 1 صرفه‌جویی در مصرف منابع انرژی باعث آلودگی محیط زیست می شود. بازیافت زباله به حفظ منابع طبیعی می شود. جمع‌آوری زباله صنعتی می تواند به حفظ محیط زیست کمک کند. نکته بعدیش آموزش و فرهنگ در مورد اهمیت محیط زیست برای سایر و به افزایش مشارکت بین مردم کمک کند. و محافظت نکردن از محیط زیست. محافظت نکردن از محیط زیست می تواند باعث بیماری های مختلف شود و این عواقب را می توان در موارد زیر خلاصه کرد: 1 آلودگی آب و هوا. آلودگی آب و هوا می تواند باعث بیماری های مختلف شود. تغییرات آب و هوا. تغییرات آب و هوا می تواند باعث سیل، طوفان و سایر بلاهای طبیعی دیگر شود. افزایش سطح دریاها. افزایش سطح دریاها می تواند باعث نابودی سواحل و جزایر شود. محافظت از محیط زیست. انسان به محیط زیست وابسته است. باید در حفظ محیط زیست کوشا باشیم و در اخیر میخوایم این نکته رو بگیم: همیشه با دوستایتان به محیط زیست سهم بگیرید و روز جهانی محیط زیست را تبریک میگویم.